به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پات هولدر جذاب و برجسته دیگه. پات هولدر گلبرگ برجسته فوق العاده جذاب و زیبا که من اون رو البته دولایه بافتم. همونطور که میبینید یه کار فوق العاده زیبایی هستش، بسیار کاربردی، میتونید به عنوان کادو حتی استفاده کنید یا اینکه به آشپزخونه هاتون یه زیبایی بیشتری ببخشید. من اون رو دولا همونطور که گفتم بافتم. میتونید اون رو هم تکلا ببافید. پشت کار رو میتونید پارچه استفاده کنید یا اینکه مثل من یک لایه دیگه از همین بافت رو روش داشته باشید. حاشیه دور بافت دورگیری کار رو میتونید با رنگ دیگه‌ای بافت بزنید. دیگه اینها سلیقه‌ای هستش. من این رو با کانوای آکریلیک و قلاب شماره 2.5 بافت زدم. یک کار فوق العاده زیبا و جدیدی هم هستش. امیدوارم ببافید و از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. بریم برای دیدن این ویدیوی زیبا. پس و قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی، کانال رو اگه سابسکرایب نداری حتما اون رو سابسکرایب داشته باش و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم برای دیدن این آموزش. بافت رو شروع میکنیم. ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و بافت رو ادامه میدیم. این درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. درون این حلقه 11 تا پایه بلند میبافم که با این 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت پایه بلندها رو که کامل بافتم نخ حلقه رو میکشم و میام روی 3 تا زنجیره که ابتدای رج بافته بودیم روی زنجیره سومش یک پایه بست میزنم و رج اول رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج دوم اینجا 3 تا زنجیره میزنم و در ادامه بافتم دور همین پایه، یعنی 3 تا زنجیره‌ای که برای رج قبل بوده به صورت برجسته از رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. روی پایه بعدی گندمیش رو به این صورت میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم. دور همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو و این الگو رو ادامه میدم. پایه بعدی گندمیش رو ابتدا میگیریم، یک پایه بلند ساده میبافیم. دور همون پایه به صورت برجسته از رو یک پایه بلند و این الگو رو ادامه میدیم. توی رج قبلی ما 12 تا پایه بلند داشتیم. توی این رج اون رو تبدیل میکنیم به 24 پایه بلند که 12 تاش پایه بلند ساده هست، 12 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو بافته شده. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر رج یک پایه بلند برجسته از رو بافتم، میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. برای شروع رج سوم 3 تا زنجیره میزنم. از این رج به بعد این 3 تا زنجیره‌ای که ابتدای بافت میزنیم برای ما حکم یک پایه بلند برجسته از زیر رو داره و میام دور همین 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع رج قبل هست به این صورت قلاب رو وارد میکنم، به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم و دور پایه بعدی که به صورت برجسته بافته شده بود یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دور پایه بعدی که ساده بافتیم توی رج قبل به صورت برجسته از زیر 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم. حالا میام روی پایه برجسته بعدی ابتدا یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه، یعنی یک پایه وی میبافیم به صورت برجسته و ادامه میدم. دور پایه بعد 2 پایه بلند به صورت برجسته از زیر. از ابتدای رج رو دارم تکرار میکنم. دور پایه برجسته بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از زیر می بافم یک جا
و پایه برجسته بعد حالا باید پایه وی ببافیم. یکی در میون تکرار میشه. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه. و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. پایه بعد، دو پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد، یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد، دو پایه بلند برجسته از زیر یک جا و پایه بعد پایه‌ای هست که وی بافته میشه، یعنی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه بافت زدم. به این صورت این الگو رو تا ابتدای رنج تکرار میکنم. خب به این صورت من رنج رو به اتمام رسوندم. روی پایه آخر یک پایه وی بافتم و میام روی سومین زنجیره شروع رجم یک پایه بست میزنم و به این صورت رنج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج چهارم 3 زنجیره میزنم، همونطور که گفتم 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر بافته میشه. روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد که برجسته هست یک بلند برجسته از رو، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. حالا میرسیم به این پایه که وی شکل بافتیم. روی پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند ساده میبافم. یک زنجیره همونجا یک پایه بلند بافت میزنم. دور پایه برجسته بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو تک می بافم و دو تا پایه بعد تکرار می کنم، هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. به پایه وی که رسیدیم دو تا پایه بلند برجسته از زیر بافتم. پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره همونجا یک پایه بلند و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و الگو رو از ابتدای رنج تکرارش میکنیم. ببینید اینجا برگ هایی هستش که ما داریم اون رو به این صورت شکل میدیم و کاملش میکنیم. خب به این صورت رنج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رنج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رنج. برای شروع رنج پنجم 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافیم و در ادامه دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافیم. در فضای تک زنجیره‌ای میایم یک پایه بلند ساده، یک زنجیره همونجا یک پایه بلند می بافم، دور دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنم. ببینید این قسمت شکل برگمون رو. در ادامه دور دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنیم. الگو تکرار هست. دور دو تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از رو بافت میزنیم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره همونجا یک پایه بلند رو تکرار میکنیم. دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند که به صورت برجسته از رو بافته میشه و از ابتدای رنج این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم.
در آخر رژ میایم روی زنجیره سوم شروع رژ یک پایه بست میزنیم و رژ رو به پایان میرسونیم. برای شروع رژ ششم 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. میام روی این پایه بلندی که تک اینجا میبافتیم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه، یک پایه وی هم اینجا بافتیم. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. حالا میایم به برگ میرسیم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو که یکیش ساده است، 2 تاش برجسته بافته بودیم، یکی ساده بود. خب و ادامه میدم در فضای 2 زنجیره تک زنجیره‌ای. حالا میام اینجا 2 تا پایه بلند میبافم ساده. ادامه میدم دور 3 تا پایه بعد هر کدوم به صورت برجسته از روی یک پایه بلند. به این صورت و الگو رو از ابتدای رژ تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند برجسته از زیر داریم که اون رو به این صورت بافت میزنیم. درست از ابتدای رژ هست. ببینید شکل برگمون رو اینجا. و در ادامه دور پایه بعد یک پایه وی می بافیم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه. دور 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافیم و ادامه میدیم دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند بافت میزنیم به صورت ساده و بافت رو ادامه میدیم. دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو و بافت رو ادامه میدیم. ببینید این شکل بافتمون شد که اون رو تا آخر رژ تکرار میکنیم. آخر رژ که رسیدیم روی زنجیره سوم شروع رژ یک پایه بست میزنیم به این صورت. برای شروع رژ هفتم 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند برجسته از زیر و روی پایه بعد یعنی دورش رو میگیرم به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. و حالا ادامه میدم روی پایه وی شکل بعدی پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره و پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو بافتم به این صورت و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت بافت میزنیم یا برجسته از زیر. و حالا اینجا ما 8 تا پایه بلند داریم دیگه. میایم دور این 8 تا رو میگیریم و پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتم دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافم. ببینید شکل بافت رو. بافت از ابتدای رژ تکرار هست. به پایه وی که رسیدیم دور اولین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، دور پایه برجسته بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافیم و دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر بافت میزنیم. میرسیم به این 8 تایی‌ها. دور هر کدوم رو میگیریم به صورت برجسته از رو پایه بلند بافت میزنیم. به این صورت 8 تا پایه بلند برجسته از رو بافت زدم.
دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر و الگو رو از ابتدای رج تکرار میکنم. به پایه وی که رسیدم درست الگویی رو که پیاده کردیم اونجا تکرارش میکنم و به این ترتیب بافت رو ادامه میدم. در پایان رج میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج هشتم 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر دیگه میبافم و ادامه میدم بافت رو. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، در اولین فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند ساده، روی پایه بلند ساده‌ای که تو رج قبل بافتیم یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند ساده، روی برجسته بعدی یک پایه بلند برجسته از رو دیگه بافتم به این صورت و دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافم. ببینید شکل بافتمون. در ادامه رسیدیم به 8 تا پایه بلندی که داشتیم. دور این 8 تا رو میگیریم طبق الگو تکرار میکنیم. روی هر کدوم از این پایه ها یک پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنیم و اینجا پایه‌ای ما اضافه نمی کنیم. به این صورت 8 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنیم. خب به این شکل و بافت رو ادامه میدیم. از ابتدای رج الگومون تکرار میشه. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. میرسیم به این پایه هایی که اینجا داریم. دور پایه اول یک بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، در فضای بعدی یک پایه بلند، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. به این صورت بافت میزنیم. به 2 تا پایه بعد که به صورت برجسته بافته شده بود الگو رو ادامه میدیم. دور 2 تا پایه بعد به صورت برجسته از زیر هر کدوم یک پایه بلند بافت میزنیم. به این 8 تایی‌ها که رسیدیم الگو رو تکرارش میکنیم. روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو بافت میزنیم. خب به این صورت 8 تا پایه بلند برجسته از زیر که بافتیم الگو رو از ابتدای رنج میایم از اینجا تکرار میکنیم. 2 تا پایه بلند برجسته از زیر و این قسمت رو هم طبق الگو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم طبق الگو روی زنجیره سوم از اون 3 تا زنجیره شروع رج بست میزنیم. برای شروع رج نهم 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا میام روی پایه برجسته بعد گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم و در ادامه دور همین پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم، دور همین پایه یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر بافت میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو بافت زدم. ببینید این قسمت رو. در ادامه دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر بافت میزنم. حالا میرسیم به برگ ها. ما اینجا میخوایم بافتمون رو کاهش بدیم. پس دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، یعنی مرحله آخرش رو نمی بافیم. 3 تا نخ داریم، همه رو با هم یکی میکنیم، یک خوشه اینجا بافتیم و در ادامه روی
4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 و 4. بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه آخر این دسته هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه می بافم و همه رو یکی می کنم یک خوشه به این صورت و بافت رو ادامه میدم. بافت از ابتدای رج میاد تکرار میشه به این صورت که دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافم به صورت برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد میایم ابتدا روی گندمیش یک پایه بلند ساده بافت میزنم و دور همین پایه به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. پایه بعد میام روی گندمیش یک پایه بلند ساده میبافم و دور همین پایه به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند بافت میزنم به این صورت و پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنم. ببینید شکل بافت رو. باز میرسم به این برگ. حالا باید اینجا بافتمون رو کاهش بدیم. پایه بعد یک بلند برجسته از رو نیمه، بعدی یک بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 2 تا پایه آخر این دسته هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه به این صورت یکی می کنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر و به همین ترتیب به این قسمت هم که رسیدم طبق الگویی که اینجا بافت زده بودیم اون رو ادامه میدیم و بافت رو کامل میکنیم. در پایان رج بست زدیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج دهم 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، دور پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. روی پایه بعدی گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم. دور همین پایه رو باز میگیرم به صورت برجسته از رو با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم به این صورت. 2 پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند می بافم به صورت برجسته از زیر به این صورت. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدی یک بلند ساده می بافم روی گندمیش و ادامه میدم. همین 2 تا پایه رو دوباره میگیرم به صورت برجسته از زیر یک پایه هر کدوم یک پایه بلند می بافم. ببینید شکل بافت رو. اینجا باز رسیدیم به برگمون. همچنان رج کاهشی رو ادامه میدیم. دور خوشه اول یک بلند برجسته از رو نیمه، پایه بعد یک بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه و به این صورت اون رو یکی میکنم. در ادامه 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم و الگو رو از ابتدای رج میام به همین صورت تکرار میکنم. میام روی پایه بعد گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم و دور همین پایه با 3 بار
نخ گرفتم یک پایه پفی می بافم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر بافت میزنم و پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنم. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. به این 2 تا که رسیدم پایه بعدی ابتدا گندمیش رو میگیرم یک پایه بلند ساده میبافم و دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعد تکرار 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافم. این میشه شکل بافتمون و میرسم به به برگمون. رج کاهشی رو ادامه میدیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از زیر نیمه و یک خوشه. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از رو نیمه و یکی میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر و الگو رو از ابتدای رج تکرار میکنم. ببینید دوستان این قسمت ها رو خوب دقت داشته باشید که به چه صورت بافته شد و ادامه بدید و کامل کنید. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندیم و بس زدیم به زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 11 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند برجسته از زیر. دور 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافم. 1 و 2 که رو هم اینا میشه 3 تا پایه بلند برجسته از زیر. خب روی پایه پفی دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. پایه بعدی میام گندمیش رو ابتدا میگیرم یک پایه بلند ساده میبافم. باز دور همین پایه رو میگیرم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند ساده، دورش رو میگیرم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. میام دور پایه بعدی اینجا رو ببینید. اینجا الان باید دوباره مثل این قسمت که بافته بودیم یک پایه پفی ببافیم. پس میام دور پایه بعدی رو میگیرم با 3 بار نخ گرفتن به صورت برجسته از رو یک پایه پفی میبافم و این زنجیرم که مال خود پایه پفیه. میام دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از زیر. ببینید به این صورت در اومد بافتمون و ادامه میدم. رسیدم به این برگمون که داشتیم کاهش میدادیم. ادامه میدیم اون رو. دور اولین خوشه یک بلند برجسته از رو نیمه، پایه بعد یک بلند برجسته از رو نیمه به این صورت یکی میکنم. 2 تا پایه بعد رو هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه بافت میزنم، یکی میکنم و یک خوشه جدید میبافم و در ادامه بافت رو از ابتدای رج میام تکرارش میکنم. دور 3 تا پایه بعد رو میگیرم هر کدوم به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. 2 و این هم سومیش. روی پفی دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه برجسته بعد گندمیش رو میگیرم یک پایه بلند ساده اینجا میبافم. دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو روی پایه بعد گندمیش رو میگیرم یک پایه بلند ساده میبافم و دور همین پایه
یک پای بلند برجسته از زیر، بعدی یک پای بلند برجسته از زیر، بافت میزنم. دور پای بعد با 3 بار نخ گرفتن به صورت برجسته، البته برجسته از روی یک خوشه بافت میزنم. عذر میخوام، یک پای پفی در واقع اینجا بافتم و بافت رو ادامه میدم. 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از زیر میبافم، میرسم به برگ، بافت کاهشی رو ادامه میدم. 2 تا پایه اول هر کدوم یک بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و 2 تا پایه بعد هم به همین صورت بافت میزنم به این شکل و بافت رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم، دور پفی یک بلند برجسته از رو و به همین صورت ببینید شکل بافت رو. اون رو ادامه میدم و کاملش میکنم. خب رج رو که به اتمام رسوندیم، بس زدیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 12 و رج پایانی بافتمون 3 تا زنجیره میزنیم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنیم که رو هم میشه 3 تا پایه بلند. پایه بعدی یک پایه بلند گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم. چون که میخوایم کارمون رو دایره کنیم مجبوریم بعضی جاها همچنان افزایش بدیم کار رو. دورش رو، دور همین پایه رو باز میام میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر بافت میزنم. خب به این صورت و بافت رو ادامه میدم. روی پایه برجسته بعدی دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم و ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم به صورت برجسته از زیر، 2 و 3. دور پفی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. ببینید شکل بافت رو. روی پایه بعد یک پایه بلند ساده بافت میزنم و از همین پایه شروع میکنم. روی این 3 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3. حالا میرسم به برگی که اینجا داشتیم و این رو کامل میکنم. 2 تا خوشه اینجا دارم، پس روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه بافت میزنم، همه رو یکی میکنم و تبدیل میشه به یک خوشه. خب و بافت رو از ابتدای رج میام تکرار میکنم به این صورت که روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از زیر. به این صورت. پایه بعد گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم. دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافت میزنم. 3. دور پایه بعدی رو میگیرم، 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا بافت میزنم و 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر. دوستان الگو تکرار هست. بافت میزنم، دور پفی ادامه میدم، یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند ساده میبافم و حالا باز دور همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از زیر، بعدی هم به همین صورت 3 تا پایه بلند برجسته از زیر به این صورت بافت میزنم و ادامه میدم. دور 2 تا
خوشه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و به همین صورت بافت رو ادامه میدم. 3 تا پای بلند برجسته از زیر و طبق الگوی گفته شده بافت رو به همین صورت کاملش میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم، اگر بخوایم کار دولایه‌ای داشته باشیم یک مدل دیگه از اون رو هم بافت میزنیم و گلبرگ ها رو روی هم قرار میدیم طوری که تو یک راستا قرار داشته باشن. به این صورت گندمیش رو میگیرم، اجازه بدید نخ بیاد این ور بافت، نخ میگیرم یک بست اینجا میزنم و همینجا یک پایه کوتاه میبافم روی همین پایه. به این صورت زیر و روی بافت رو با هم میگیرم و پایه کوتاه بافت میزنم و ادامه میدم. گندمی پایه بعد رو میگیرم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب هم بافتم رو دورگیری میکنم هم که همزمان پایه ها رو به هم دیگه اتصالش میدم. به این صورت. خب پس به همین روش میایم دور تا دور کار رو کامل میکنیم. خب دوستان به این صورت من دورگیری این بافت زیبا رو به اتمام رسوندم. همینطور که می‌بینید اتصال دادم، چند تا زنجیره اینجا زدم و به عنوان گوشه کار از اون استفاده می‌کنم. امیدوارم از این آموزش بسیار جذاب و زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.